زینب، تو کی اومدی؟ تازه همین الان رسیدم. ولی تو فکر و حواست کجاست؟ حواس من؟ انتظار داری کجا باشه؟ همینجا پیش تو. معلوم هست چت شده زویا؟ چی؟ تو کی میخوای این کار ادامه بدی؟ تو که اینجوری نبودی. آره راست میگی. من اینجوری نبودم. از وقتی که عاشق شدم منم اینجوری شدم. زینب، این عشقه که باعث میشه تو رو از یه آدم به آدم دیگه تبدیل کنه. وقتی عشق تو به دست میاری و بعد به دست آوردنش متوجه میشی که اصلا اون عشقی که به دست آوردی از اولش هم مال تو نبوده، اون وقت به این وضعیت دچار میشی. وضعیتی که من الان توشم. برای من اصلا آسون نیست که همه چی رو فراموش کنم و از این وضعیت بیام بیرون. برای من اصلا آسون نیست. ای بابا زویا بس کن، کافیه دیگه. خب اینم از یک چای داغ که اینجاست. زینب. سلام علیکم. علیک سلام. خوش اومدی. خیلی ممنونم. زینب، ایشون پسر دایم جنیده. جنید، اینم دوستم زینبه. ببخشید من 2 لیوان چای آوردم. اشکالی نداره، من چای نمیخورم. نه این چای مال شما، من برای خودم میارم. تو بشین، من میارم. نه تو بشین، دوستت اومده، خودم میارم. پس بفرمایین چای، این برای شما. ممنونم. اینم برای شما. ممنونم. قبلا راجبه پسردایی چیزی نگفته بودی؟ خب تو هم هیچ وقت نپرسیده بودی. چای خوبیه. آره چای خوبیه. شاهین چای. چیزی شده؟ انگار نگران به نظر میرسی. نه راستش داشتم فکر میکردم پول مامانتو برگردونم، خونه دوممو بفروشم و وامو پرداخت کنم. چرا؟ مگه پول کامل نشد؟ نمیدونم این بانک لعنتی هر بار بهونه‌ی الکی میگیره و نرخ بهره‌شو بالا میبره. نمیدونم رقم وام الان به چند میلیون رسیده. با اون پولی که مامانت داده فقط تونستیم نرخ بهره‌شو پرداخت کنیم. حالا مجبورم خونه رو بفروشم، ولی از یه چیزی میترسم. نکنه بابا ناراحت بشه. رباب تو میتونی یه کاری کنی؟ میتونی با بابات حرف بزنی؟ با بابا؟ آره اگه باقی اون پولو بابات بده، وقتی به لندن برسم یه کاری میکنم، اصلا قرض میگیرم و بهش برمیگردونم. چیه؟ دارم ناراحتت میکنم. خب ببین ما الان باید به فکر بچه‌مون باشیم. دارم برای نجات دارایی‌هامون کلی تلاش میکنم تا فردا همشون مال بچه‌مون بشه. مگه نه؟ باشه من با بابام حرف میزنم. ازت خیلی ممنونم.
همونجا وایسا. تلاش نکن فرار کنی وگرنه خیلی برات بد میشه. شما از من چی میخوای؟ فقط میخوام اسم اون آدمیو به هم بگی که مجبورت کرد این کارو انجام بدی. کدوم کار؟ رفتاری که به خاطرش کلی پول گرفتی. خودت میدونی. بگو. شما از کجا فهمیدی؟ اگه نخوای به هم واقعیتو بگی منم مجبور میشم به پلیس زنگ بزنم. متوجه شدی؟ نه خواهش و همراهش رسانه ها میان. اون وقت عکسات تو اخبار پخش میشه و آبروش میره. پلیس؟ خواهش میکنم به پلیس زنگ نزنید. من بدنام عالم میشم. من همه واقعیت رو بهتون میگم. خب اون فکر کنم اینجوری حرف نمیزنی. بذار به پلیس زنگ بزنم. نه من همه واقعیت رو میگم. اما لطفا به پلیس، خواهش میکنم به پلیس زنگ نزنید. اون خانم جان منو صبر کن. حالا بگو. راستش آقا، خانم گفتن اگه کاریو که میگم بکنی بهت کلی پول میدم، ولی نمیدونستم که قرار گناه به این بزرگی رو انجام بدم. از اونجایی که من یه فقیرم برای پول طمع کردم. آقا لطفاً منو ببخشید. التماستون میکنم که به پلیس چیزی نگید. اینجوری آبروم میره. مامانم تازگی مرده. آقا معذرت میخوام. من هیچ تقصیری ندارم. من همه واقعیت رو بهتون گفتم. مامان شما کجایین؟ میخوام باهاتون حرف بزنم. منم میخوام یه چیزی بهت بگم. باشه پس اول شما بگین. زهرا شیرینی فرستاده. میدونی به چه مناسبت؟ به چه مناسبت؟ رباب داره مادر میشه. حالا پسر به دنیا بیاره یا دختر، اونو پدر بچهش کل دنیاش میشه. تو دیگه تو زندگیش جایی نداری. تو رو فراموش میکنه. بهتره که تو هم فراموشش کنی. حالا تو چی میخواستی بگی؟ دیگه الان اهمیتی نداره. خیلی خوشحال شدم که خودت خواستی همدیگر رو ببینیم. چرا شاهین نیومده؟ دور هم نهار میخوردیم. میتونستیم زهرا رو هم دعوت کنیم. ممکن بود که بیاد. بابا یه حرفی هست که نمیتونم جلوی دیگران بهتون بگم. برای همین شاهین نیومد. اون خوشش نمیاد. چی شده عزیزم؟ اتفاقی افتاده؟ آره بابا، یه اتفاقی افتاده. راست شاهین شرایط مالی خیلی بدی داره. منو کافیه دخترم. نیازی نیست با جزئیات توضیح بدی. فقط اینو بگو چقدر پول میخوای. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ من هرچی دارم همش مال توه. ممنونم بابا، خیلی ممنونم. شما هر بار من از یه مشکلی نجات دادین، ولی من دوباره براتون یه مشکل جدید درست میکنم. ببخشید. این چه حرفیه دخترم؟ تو سختی ها باید کنار هم باشیم. و امروز اون مژده‌ای که بهم دادی باعث شد غمامو فراموش کنم. انگار که هیچ وقت ازت جدا نبودم. راستش خیلی برات خوشحالم عزیزم. یه چیز دیگه هم میخوام بگم. بگو دخترم، چی میخوای؟ دلیل این ملاقاتمونو
پولی که از شما میگیرم و مامان نباید بفهمه. اگه نمیگفتیم حواسم بود. زهرا اصلا دوست نداره تو ازم پول بگیری. نگران نباش، من چیزی نمیگم. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. خیلی ازت ممنونم رباب. تو فکرشم نمیتونی بکنی با این کار چقدر بهم کمک کردی. میدونی بابام اون خونه رو با کلی تلاش و علاقه برامون درست کرده بود. تو اون خونه رو نجات دادی. من ازت خیلی ممنونم. و در ضمن تا به لندن برسم این پولو برمیگردونم. خدای من خیلی راحت شدم و خیلی خوشحالم. یه کاری کنیم، حاضر شو بریم بیرون. آره بریم بیرون، خرید کنیم، فیلم ببینیم و شامم بیرون میخوریم. باشه؟ ببین رباب لطفا نه نگو، باشه؟ خوشحالی تو باعث خوشحالیم میشه. باشه؟ بریم. پس زود آماده شو که بریم. من آمادم. پس بریم دیگه. بریم. تو چت شده؟ بشین دیگه. اینجا نه، اونور بشینیم. باشه اونجا میشینیم. به به، میبینم که امروز آشپزخونه ای؟ آره، اومدم برای خودم قهوه درست کنم. چقدر خوب. تو هم میخوای؟ نه ممنون، فقط اومده بودم ببینمت. عمو و خاله کجا نیستن؟ به خاطر یک کار رفتن خارج از شهر. آها، و جنید؟ جنیدم دیگه باید کم کم پیداش بشه. تو برو بشین، من برای دوتامون قهوه درست میکنم و میام. باشه، پس تو دیگه. سلام علیکم، چطورین؟ علیک سلام، من خوبم. شما چطورین؟ الحمدلله خوبم. بفرمایید بشینین. دلم میخواد ولی کار مهمی دارم، باید برم. جنید تویی؟ داشتم قهوه درست میکردم. قهوه؟ به به، خیلی خوبه. خوب که هست ولی مال زینب بود. اشکالی نداره، نوش جونتون. ببخشید. حالا که خوردید بهتره که تا آخرش بخورید و بعد برید. باشه زویا، من کارت دارم. باشه، تو اینو بگیر، من بعدم برای خودم درست میکنم. ممنونم ازت. زود بیا. بهتره که از خدا بترسی. 50,000 تا نقد ازم گرفتی، اونم 10 روز پیش. حالا دیگه به چه بهونه‌ای پول میخوای؟ یعنی چی اشر؟ من بعدم بهت زنگ میزنم. سلام مامان. علیک سلام. چطوری دخترم؟ شما برای چی وایستادی؟ من
میرم براتون چای بیارم. نه خاله نمیخواد، چای نمیخوریم. ما همین چند لحظه پیش شام خوردیم. یه چیزی میخورین؟ نه فقط یه چیزی براتون آوردیم. بده دیگه. این چیه؟ یه هدیه کوچیک برای شما. خیلی ازتون ممنونم، ولی چه نیازی به این کار بود؟ آخه این چه کاریه که کردی پسرم؟ از یه طرف میگید پسر، از طرف دیگه میگید نیازی نیست. مگه کار خاصی کردم؟ شما بشینید تا من برم براتون چای بیارم. باشه؟ امروز تو کلاً یه جوری به نظر میرسی. خب تو هم برو بهشون کمک کن. برو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان ها؟ با کی داشتین حرف میزدین؟ هیچ کس، داشتم با شهناز حرف میزدم. حالتون خوبه؟ آره من خوبم. ولی شما همیشه با خاله شهناز محترمانه حرف میزدین. من فکر نمی کنم اون شخص خاله شهناز بوده باشه. دختر شهناز رابعه بود. داشتم با اون حرف میزدم. داشت میگفت که ربابو شوهرشو برای شام دعوت کنه. به همین دلیل گفتم بعدم بهش زنگ میزنم. چرا فکر میکنم چیزی رو ازم پنهون میکنین؟ چرا باید چیزی رو ازت پنهون کنم؟ مطمئنین؟ آره مطمئن. تو برو، من خودم چایی رو میارم. من چای درست کنم؟ نه درست میکنم، برو. عشر بیا شام بخور. نه مامان، اشتها ندارم. به خودت بیا پسرم. کمی هم به فکر پدر مادر پیرت باش. مگه چی کار کردم مامان؟ داری زنده میکشیمون. تو توی این وضعیت باشی ما میتونیم راحت باشیم؟ پس چی کار کنم ها؟ با غذا خوردن من همه چی درست میشه؟ زمان قهوه فرا رسید خانم. ممنون، اما قهوه نمیخورم. باشه. امروز سر کار نرفتی؟ امروز یک شنبه است. اوه حواسم نیست. بس برنامه بریزیم بریم بیرون. چرا؟ مگه من بچه کوچولو هم که انگار اسباب بازی شکسته و برای آروم کردنش ببریش بیرون و سرشو گرم کنی که مثلا اسباب بازیشو فراموش کنه؟ چرا؟
چرا هر کی به من میرسه میگه این کارو کن اون کارو کن، اینو بخور اونو بخور، پس یه کاری کن زهر بیار یه دفعه بخورم و بمیرم. آره تو بچه نیستی، ولی داری مثل بچه ها رفتار میکنی. اگه با مردن مشکلی حل میشد دنیا خیلی وقت پیش تموم میشد. کدوم دنیا؟ دنیای من خیلی وقته که اینجوری نیست. قوی باش و دوباره بلند شو. مگه چه اتفاقی افتاده؟ جنید من کیم؟ من چیم؟ مگه چی کار کردم که هر کی از راه میرسه میاد نصیحتم میکنه؟ چون همه دوستت دارن و خیلی هم نگرانتن. نمیخوام، نه نگرانی شما رو میخوام نه هر کس دیگه ای رو. جنید تو از کی تا حالا انقدر بی احساس شدی؟ اصلا باورم نمیشه. الان که دیگه فهمیدی. اینو تو ذهنت داشته باش که من خیلی بی احساس شدم. و یه خواهشی دارم جنید، برای دوباره با احساس شدن و خوب شدنم لطفاً وقتتو الکی تلف نکن. این تویی که وقت تلف میکنی. هم وقت خودت هم پس تلف نکنین. وقت با ارزشتون رو برای آدم بی احساسی مثل من تلف نکنین. همینجوری که هستم راحتم. بهت التماس میکنم جنید، من الان از شرایطم کاملا راضیم. لطفاً منو به حال خودم بذار. لطفاً. خب یه کاری کن، اصلا بهش چی نگو، بعد به دنیا اومدن بچه بگو. اما تو اون وقت خیلی دیره. رباب چی شده؟ گوشیتون داشت زنگ میخورد. آها ممنون. برمیگردم. رباب مرخصیم تموم شده، باید برگردم لندن. اما نگران نباش، من همین که رسیدم برای اومدنت اقدام میکنم و احتمالاً تا چند ماه دیگه ویزا درست میشه. کی پرواز داری؟ شنبه. من و مامان راجع به همین حرف میزدیم. وقتی اومدی حتما با خودت فکر کردی چرا ما ساکت شدیم. موضوع همین بود. فقط نگران این بودم که چطوری بهت بگم. نمیدونم که بدون من چه احساسی داری، ولی من فکر میکنم نمیتونم بدون تو زندگی کنم. بفرما چایی. این قضیه‌ای که پیش اومد و نتونستم به سجاد بگم، ولی واقعا برای عشر خیلی نگرانم. تو باهاش حرف بزن. مگه چی شده؟ نمیدونم که تو فکر و دلش چی میگذره. خودشو تو اتاقش حبس کرده، انگار که اصلا تو این عالم نیست. تو باهاش حرف بزن.
من چه حرفی باهاش بزنم آبجی؟ خودتون بهش بگید که ربابو فراموش کنه. منم همینو میخوام که اون ربابو فراموش کنه. حالا دیگه اون ازدواج کرده و پس فردا بچهش به دنیا میاد. ولی این مثل مجنونا دیوونه شده. از حالا به بعد هر روز اونا رو میبینیم. حالا دیگه فامیلمون حساب میشن. اگه خدایی نکرده اونا از همچین چیزی خبردار بشن خیلی بد میشه. رباب حتی از دخترم فری هم برام عزیزتره. من نمیخوام براش اتفاق بدی بیفته. چی شده؟ به چی فکر میکنی؟ باید خودمون حلش کنیم مگه نه؟ حالا درک میکنم که زهرا تصمیمش درست بوده. اون حتما باید از این خونه میرفت. ولی اون بیچاره تنهایی کجا میرفت؟ به هر حال نگران نباش، خداوند یه جوری درستش میکنه. فقط نگران زهرا نیستم. برای شاهینم یکم نگرانم. مگه چی شده؟ رباب اومده بود پیشم. انگار شاهین دوباره درخواست پول کرده. چی؟ دوباره پول خواسته؟ آره. به چه بهونی؟ این که خیلی نیاز داره. گفته بره لندن برمیگردونه. ممکنه که برگردونه. مسئله پول نیست آبجی. اون ربابو پیش من فرستاد. اگه پول میخواد باید خودش میومد پیشم. برای من اون و رباب دیگه مثل همن. به این دلیل نیست که ازت خجالت میکشه. ممکنه. ولی از چهره رباب میشد اینو فهمید که به خواست خودش نیومده. انگار که مجبور شده باشه. چون بابای دختری برای همین اینجوری فکر میکنی. به نظر من که شاهین پسر بدی نیست. خدا کنه که حرف شما درست باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. زویا، چند روزیه که سر کار نمیای. تازه به زنگامم جواب نمیدی. همه چی خوبه؟ داشتم از اینجا رد میشدم، گفتم یه سریم از تو بزنم. حالت که خوبه نه؟ مگه حال من چطوریه زینب؟ من خوبم. چی شده زویا؟ چی باید بشه زینب؟ مگه چی شده که هر کدومتون به من میرسین یه جوری با هم رفتار میکنین که انگار اتفاق بدی برام افتاده؟ هر کیو ببینی میاد و میگه زویا این کارو کن، زویا اون کارو کن، زویا غذا بخور، زویا بیرون برو، زویا چرا سر کار نرفتی، زویا. واقعا از دستتون دیوونه شدم. چرا یکی نمیپرسه چی میخوای، شرایطت چطوریه؟ اما نه، همه میان که مثلا به هم لطف کنن و دلشون برام میسوزه. ببخشید اما از اینجا برو. जब सांवल मेरे मोड़ मोहार चले हम दिल की बाजी हार चले फिर राह के कांटे क्या देखें टूटे वादे क्या देखें तू रांझा तख्त हजारे दा जिन वक्त मिला खसारे दा मैं सस्सी चोल सतान सही दिल हार गई सावार गई من توی زندگی عاشق یه نفر شدم و باهاش ازدواج کردم. آیا کسی رو که بهش علاقه داری همینجوری باهات رفتار میکنه؟ آیا عاشق شدن واقعا اشتباه من بوده؟ یا شایدم عشقم کم و کاستی داشته؟ شاید در مقابل عشق رباب عشق من هیچی نبوده. این عشق چقدر آدم و ضعیف و ناتوان میکنه. حتی با وجود رها کردنش
نمیتونی فراموشش کنی. ممکنه اونی که من فکر میکردم عشق بوده واقعا عشق نبوده. اشر که منو از عشقش مطمئن کرده بود. پس اون چی بود؟ دروغ بود؟ یا اینکه مطمئن بودن به عشقش حماقت من بود؟ اما من که با رضایت همگی با اشر ازدواج کردم. میگم دخترم تو هم تا فرودگاه با همون میومدی خوشحال میشدیم. نه مامان، من به خاطر اوضاعش گفتم نیاد بهتره. در ضمن اگه بخواد بیاد دل کندن ازش سخت‌تر میشه. آره، یعنی میخوای زنتو تو خونه به این بزرگی تنها بذاری؟ اصلا یه کاری میکنم، من باهاش اینجا میمونم. نه خب یه کار دیگه میکنیم، بهتره بره خونه مامانش. آره نظر خوبیه. خیلی خوب دخترم، بهترین کار اینه یه چند روز خونه مامانت بمونی، اینجوری دلتنگم نمیشی. پس من میرم کیفمو بیارم. کیف و اینا رو ولش کن، داری میری خونه مامانت دیگه. بیا بریم، تو هم سر رامون میذاریم خونه مامانت. حالت چطوره رباب؟ میدونید میخواستم بهت یه چیزی بگم، اما وقتی فهمیدم بارداری راستش من بی خیال این حرفا. ببینم خودت چطوری؟ اصلا شاهین چطوره؟ حتما خیلی خوشحاله. خب البته بایدم خوشحال باشی، چون اون خیلی خوش شانسه واسه اینکه تو رو داره. رابا بودو برو بالا، لباستم عوض کن، صورتتم بشور. از دخترم دور باش. اون کار شما انجام دادی، به هم تهمت دروغ زدی. مزخرف نکن. مزخرف نمیگم، کسی رو که شما مجبور کردین مزخرف بگه همه چیزو به هم گفت. الان میذارم گوش کنی. راستش آقا، خانم گفتن اگه کاریو که میگم بکنی بهت کلی پول میدم، ولی نمیدونستم که قرار گناه به این بزرگی رو انجام بدم. از اونجایی که من یه فقیرم برای پول طمع کردم، آقا لطفاً منو ببخشید. التماس اگه میخواستم میتونستم اینو بدم ربابم گوش کنه، میفهمی؟ اصلا به این فکر کردی نگه رباب همه چیزو بفهمه چه اتفاقی برای شما میفته؟ اون خیلی شما رو دوست داره خانم، چشم بسته بهتون اعتماد داره، ولی شما چی کار کردین؟ نذاشتین که به عشقش برسه. ولی من کاری که شما کردین انجام نمیدم. من عشقشو ازش نمیگیرم،
چون به جز من عشق دیگه هم داره و اونم شمایی. من اگه تو زندگیش نباشم میتونه ادامه بده همونجور که تا الان تونسته. اما اگه شما تو زندگیش نباشین اون زنده میمیره. بیشتر از این باهاتون حرفی ندارم. خیلی خوبه، بهتره برید، رباب منتظره. یه لحظه، یه چیز دیگه. اگه ازتون پرسید که داشت بهت چی میگفت بگین داشته بهم بی احترامی میکرد، وقتتون رو داشتم تلف میکردم. اینجوری بهتره بگین. اونو که نمیتونم از قلبم بیرون کنم، ولی حداقل این تلاشو میکنم که خودمو از قلبش بیرون کنم. رباب، دراز بکش. مامانم کجاست؟ نیازی نیست بترسی، اصلا چیزی نیست. زندهی خودش گفت که اینجا باشم کنار تو. رفت برات آب میوه بیاره. من دیگه باید برم بالا. نه بمون. من از اینجا میرم، تو لطفاً استراحت کن. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.